سلام دوست عزیز، باز هم به ادامه جلسه دوم ما که روی سابنتینگ کلاس A صحبت کردیم و یک مثال را ما کار کردیم. امید است که شما هم تعداد شبکه های بعدیش هم محاسبه کرده باشین. با مو ادامه در سابنتینگ با استفاده از روش VLSM امروز یک مثال از کلاس B کار میکنیم. بر ما یک IP آدرس داده شده، گفته 172 168 دات 00 یا 00. از این گفتن 19 سایدر بسازین یا سایدر از این بر ما دادن 19. سایدرش بر ما چند گفته؟ 19. در درس قبلی گفتیم که 19 به معنی سایدر است. سایدر یعنی تعداد بیت های نتورک ما را نشان میده. حالا ما چند بیت باید قرض کنم از بخش هاست که ما بیت های نتورک را در این آدرس به 19 برسانم. کار اولی که کنیم کلاس را مشخص کنیم. معلوم است که کلاس ما کلاس B است. کار دوم که باز هم کنیم تعداد هاست و نتورک را مشخص کنیم. کلاس B را گفته بودیم یک کلاس متوسط است. نتورک هاست داریم. دو نتورک است و دو هاست. میریم دیفالت سابنت ماسکش نظر به این نوشته میکنیم. دیفالت سابنت ماسک ما چند میشه؟ 255 0 و 0. بعد از این دیفالت سابنت ماسک را تبدیل میکنیم به باینری. باینری از این چند میشه؟ از این قسمت بگیریم جایشان 1 2 4 5 6 7 8. این هم 1 2 3 4 5 6 7 8. هاستای ما چی میشه؟ 0 1 2 3 4 5 6 7 8. این ما چند میشه؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. این هم دیفالت سابنت ماسک ما به باینری. کار دیگه که است چی کار کنیم؟ 19 بیت را پیدا کنیم. 8 اینجا داریم. 8 میشه 16. 16 را در خود آدرس داریم. 17 18 19. چند بیت کار داریم؟ 1 2 3 بیت از بخش هاست را ما آن کردیم که مجموعاً سایدر ما را بده که 19 میشه. میریم تعداد نتورک و هاست را پیدا میکنیم. اما پیش از او بیاین سابنت ماسک جدید ما را بعد بیاریم. نظر به قیمت از این چند میشه؟ 255 دات. 255 دات. اینا رو حساب میکنیم. 128 جمع 64 جمع 32. چون هر بیت باینری رو گفته بودیم که قیمت دارن. قیمت از این محاسبه کردن شده 224. 224 دات 0 دیگه متباقی همون هاستم است. این که بعد سومه چی است؟ این سابنت جدید است. سابنت ماسک جدید است. کار بعدی میریم تعداد هاست و نتورک پیدا میکنیم. برای نتورک گفته بودیم چی فرمول داریم؟ نتورک 2 به نمای n هاست 2 به نمای h 2 به نمای h منفی 2. چند بیت قرض کردیم؟ 3 بیت. 2 به نمای 3 یعنی 3 دانه بر نتورک کردیم. مساوی به چند میشه؟ 8 میشه. ده هاست چند مونده؟ حساب میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. 2 به نمای 13 منفی 2 ایکوال. ببینیم که در محاسبه که کشیدیم اینجا چند شده؟ 8192 شده. 2 را منفی کنیم 8190 میشه. 190. به چی معنا؟ ما میتونیم از این آدرسی که اگر سایدرش 9 بگیریم یا 19 بیت از این نتورک بسازیم، 8 نتورک بسازیم. در 8 نتورک ما 8190 دانه وسایل یا کامپیوتر ما میتونیم که IP آدرس بدیم. خب بیاین اولین نتورک آیدی ما را مشخص کنیم. چند آدرس کار داریم؟ آدرس NID را کار داریم، HID را کار داریم و BID را کار داریم.
بین از اینا دیگه آدرس HID را باز محاسبهش دیگه مشکل است، همیشه دیگه ما نمیتونیم محاسبه کنیم. بین از این دو دانه قرار داره و میشه HID. اولین نتورک ما از چند شروع میشه؟ این یک نتورک یک. اول آیدیش گفتیم پیدا میکنیم. نتورک آیدی ازی چند میشه؟ نتورک آیدی ازی میشه 172 168 و 00. در تعریف گفتم هر دو بیت های هاست ما مساوی به 0 شد و این آیدی است. 172 168 00. از نتورک اول ما HIDش چند میشه؟ HID را گفتیم بین برادکاست آیدی و NID کار داره. BIDش هم محاسبه میکنیم، بین از این آدرسی که میمونه و HID میشه. BID ازی میشه 172 168 31 25. خب من این نوشته میکنم باز پس میاییم سرش. 172 168 31 255 که مو آخرین ریتم است. ای از کجاشت؟ 31 نه؟ ما شما در کجا بدیم؟ اینی قسمت که پیدا کردیم اما انکریمنت بیت ما مانده نه، انکریمنت بیت پیدا نکردیم یا بیتی که بین نتورک های ما فرقش پیدا میکنه. او را در لکچر قبلی گفته بودیم که چی میکنیم؟ بلاک سایز داریم نه؟ قیمت بلاک سایز ما چند است؟ 256. از این چی را منفی میکنیم؟ سبنتی که به دست آمده اینی را 224. این که منفی کنیم قیمت از این میشه 32 مساوی میشه به 32. 32 چیست؟ 32 انکریمنت بیت ماست یا همو بیتی که بین هر نتورک یعنی 32 بیت ما فرق داریم. حالا اگر نتورک آیدی نتورک 2 را اضافه کنم 32 بیت بالا میبرم. نتورک 3 را پیدا جمع کنم اونو 3 دانه 32 بیت باید جمع شد. من بخش HID ما که HID ما میشه 172 168 01 172 168 01. آدرسی که بین از این دو دانه قرار داره اون میشه HID ما. آدرس BID ما یک آدرس کمتر از نتورک بعدی ماست. این میشه در نتورک 1. در نتورک 2 بریم. نتورک 2 172 168 32 0. 32 را اینجا پیدا کرد و ما اینجا ببینین اکتید 1 اکتید 2 اکتید 3 محاسبه ما روی اکتید 3 مثلا کدامش پیدا میکنیم؟ NID شه. NID نتورک 2 ما میشه 172 168 بیت سیومی ما باید چند باشه؟ 32 و 0. صفرش در جایش دیگه کار نداریم. نتورک 2 حالا میریم به HID و BID. HID شبانیم بیاین اول BID رو حساب کنیم. BID در BID گفتیم که یک آدرس از نتورک بعدی ما کم میگیریم. نتورک سیومی ما را اگر ما برای 32 دیگه اضافه کنیم نتورک 3 ما میشه 64 نه؟ پس BID ما در اینجا باید چند شود؟ BID ما باید 63 شود که یعنی 172 168 بیت سیومی ما چند میشه؟ 63 داد 255. اینی در نتورک سیوم ما 64 است. در برادکاست آیدی یکی کمتر از اون میاد. و هاست آیدی نتورک 2 ما میشه 172 168 32 1 172 168 از 0 الی 32 دیگه اضافه میکنیم 32 1. به این شکل اگر بریم نتورک سومی خودم محاسبه کنیم این قسمت را پاک کنیم یکشن اینجا دیگه نیاز نداریم.
بیاین پاکن نتورک سه هم واسه کن دیگه مطابقی شد دیگه با شما پیش ببریم چون تعداد نتورک ها را دیدیم که بسیار زیاد بود. خدا کنه که این بخش های دیگر شما یادداشت کرده باشید. نتورک سیما NIDش میشه HID و BID. از چند شروع میشه؟ 172 168 بیت 30 ما 64 میشه سر 32 دیگه اضافه کنیم جمع 32 دیگه کنیم چند میشه؟ 64 0. BID ما چند میشه؟ 172 168 سر 64 که 32 دیگه اضافه کنیم میشه 96. خیلی 96 اینجا یکی کم میگیریم 95 دا 255. این هم بیایدیش و HID ما میشن 172 168. اونجا چند گرفته بودیم در نتورک 2 32 1. در نتورک 3 ما میشه سر 32 دیگه پرتیم فرق ما 32 استنه 64 1. این هم نتورک 3 ما. به این شکل شما میتونید نتورک 4 5 6 7 8 را ادامه بدین تا ای که ما برسیم به آخرین بیت که امو بلاک سایز ماست که آخرین آدرس است که ما به شبکه های خود تخصیص داده میتونیم. دو فرموله که مهم بود در جمع‌بندی شما فقط امی دو فرموله که زیادتر نیاز دارین 2 به نمای n است و 2 به نمای h منفی 2. تعداد هاست و نتورکتان پیدا میکنم و این قسمت بر شما بسیار مهم است که سبنت ماسک جدیدتان پیدا میکنید. دیگه متباقی ساده است. فقط BID را در یاد داشته باشین. یک آدرس کمتر از NID نتورک قبلیتان. انکریمنت بیت که پیدا کردین اونمو انکریمنت بیت در هر نتورکتان اضافه شده میره. 2 است در نتورک دوم 4 میشه، در نتورک سوم سر 4 2 دیگه بر تا 6 میشه. به این شکل تا به آخری. ختم جلسه ما و یک مثال از کلاس 3 را در جلسات بعدی کار میکنم.